الله و صلاة و السلام علی حبیبنا و مولانا رسول الله. عزیزان، ظلم تاریکی هاست. ظلم روز قیامت انسان رو تباه میکنه و دنیایش رو قبل از قیامت تباه و برباد میکنه. خداوند متعال از اینه که این کسی در کنار ظالمی بیسته یا به ظالمی کمک کنه بسیار ما رو بر حذر می‌داره. می‌فرمایند ولا ترکنوا الی الذین ظلموا فتمسکم النار. ای به هیچ عنوان، از به هیچ گونه نزدیکی و رفاقت و دوستی و کمکی به کسی که ظالم هست انجام ندید که شما در جهنم قرار نگیرید. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به ما می‌فرمایند که بعد از من در آیندگان برخی از مسئولین و پادشاهان و رؤسا خواهند اومد که راهشون غیر از راه هدایت منه و مسیرشون غیر از مسیر منه. اگر شما با اونها در دروغها و مکرهایی که میگن همراه شدید یا اونها رو در ظلم و ستمشون یاری کردید، هر کسی این کارو بکنه از ما مسلمانان نیست، از من پیامبر و از یاران و امتیان من نیست و من از اون بیزارم و در روز قیامت روی حوض کوثر پیش من نمیتونه بیاد. و تشویق میکنه ما رو که اونها رو، اون پروپاگانداها، مکر و حیلهشون رو قبول نکنیم، با اونها در بیفتیم، در ظلم و ستم اونها رو یاری نکنیم تا بشیم از یاران پیامبر و از عزیزان پیامبر. در اخباری که به من میرسه از تاجیکستان عزیزمون، هنوز این فرعون و ابوالهول حاکم بر تاجیکستان، رحمانوفی که سرش پر از جنون و مست حیوانیت و درندگی هست، این مردکی احمقی که نه از انسانیت بویی برده، نه از شرافت و نه از اخلاق و نه از ارزش‌ها چیزی تو سرش هست. به من اطلاع میرسه که هنوز اینها در راهها افراد رو راه رو میبندن، هنوز برخی عزیزان رو به خاطر مردان رو به خاطر محاسنشون، برخی از بانوان رو به خاطر حجابشون جریمهشون میکنن. کسی که حجاب داره به اذیتش میکنن، کسی که ریش داره اذیتش میکنن، زندانیش میکنن. و در رادیوی تاجیکستان دستور دادن که اگر اشعاری، حتی اشعار فارسی که در اون ذکر الله و خدا و رسول و قیامت هست، در رادیو نشر نکنن. پلیس و برخی از حتی اساتید مدارس و مکاتب اینها رو مجبور میکنن که در روزهای جمعه بچه‌هایی که زیر 18 سال هستند یا دانشجو بالای 18 سال اینا رو نگذارند که به نماز جمعه برند. ببینید عزیزان، این دیکتاتور مست حماقت، این در کاخهای که دزدیده و چپاول کرده از مردم اونجا زندگی میکنه. این کسانی که دارند احکام این رو، دستورات این رو در جامعه تحمیل میکنن، اینا کی هستن؟ اینا یک مشت مرتزق بدبختی هستند، هیزمهای جهنمی هستند که نه از این قصرها و کاخها و از این دزدی‌ها و چپاول‌هایی که این مرد ستمگر از اشک یتیمان و از رنج و درد و عرق جبین کوژپشتان و مردان پیر و فرسوده این کشور دزدیده، اینا هیچ بهره‌ای ندارن. این به اصطلاح نوکرها و نمیدونم پلیس‌ها و اینها مثل همون به اصطلاح هرزه‌ها و پلیس‌ها و بسیجی‌ها و سپاهپاسداران و نمیدونم چیزایی که تو ایران هستند، از سفره این انقلاب و از سفره این طاغوت این بدبخت‌ها هیچی نبردن. اینها جیرخوانند، بدبختند، اما در آخرت با همون فرعون و در کنار همون فرعون میان. خداوند متعال هر جا که ذکر میکنه که فرعون و هامان میرن به جهنم، میفرماد و جنودهما، فرعون و هامان و جنودش، سربازاش، هم در دنیا غرق بدبختی و فلاکتن، هم در آخرت غرق حماقت و عذابی که برای خودشون به جمع کردن. امام احمد در زندان وقتی بودن، امام احمد ابن حنبل، اون زندانبان ازش پرسید که ای امام، این احادیثی که و آیاتی که در مورد ظالم و ستمگر حرف میزنه آیا شامل حال من هم میشه؟
فرمودن نه، شامل حال شما نمیشه، شما کمک کار ظالم نیستید، شما عین ظالم هستید. اون احادیث از کسی حرف میزنه که به ظالم کمک میکنه، اما شما عینه هو ظالم هستید، شما جایتون قعر جهنمه. و اما اون کسی که کمک به تو میکنه و همراه تو به جهنم میره، اونیه که به تو غذا میفروشه، اونیه که کارهای تو رو انجام میده، اونیه که به اصطلاح هر گونه کمکی به تو میکنه. پس عزیزان، اولا این اساتید، این پلیس، این مسئولین، این افرادی که به اصطلاح جیره‌خوارای ظالم، این هیزمای جهنم، اینها وقتی که میان جلوی همچین کارهایی رو میگیرند، کارهای خیر رو میگیرند، از ارزش ها منع میکنند، از نماز و از عبادت ها مردم رو منع میکنند، اولا نقطه اول به اینها. ببینید، هیچ وقت نگید من مأمورم و معذور. تو مأمور و معذور خدایی فقط. اگر امر که از هر کسی اومد غیر از امر الهی یا خلاف امر الهی و اون رو اطاعت کردی و امر الهی رو گذاشتی کنار، تو اون رو عبادت کردی. اینهایی که چونین میگن ما مأمور و معذور هستیم، اینها دارن یک بتی رو به نام رحمانوف، یک بتی رو به نام خامنه‌ای، یک بتی رو دارن عبادت میکنن. اینها مشرکن و جایشون جهنم سوزان هست. خب الان به اینها باید بگیم که عزیز من، اینجوری نیست. شما بندگان اللهید، فقط فرمان بردار الله. هر امری که غیر از امر الله بود میذاریدش زیر پایتون و اون کسی که همچنین امری غیر مخالف امر الله کرد میزنید تو دهنش، دندوناشو خرد میکنی. این طاغوت ظالم تو رو برده که خودت که نگرده، اون چه برتری بر تو داره؟ تو انسان، اون انسان. اجازه نده که اون تو رو به بردگی بگیره و تو رو به غلامی بگیره. و بقیه جامعه اینها رو نصیحتشون کنیم و شناساییشون بکنیم. هر جایی که چون این کاری رو میکنند، اذیتی میکنند مسلمانو، فیلم برداری بکنیم، رسوایشون بکنیم تا همه بدونن که این اشخاص کی هستند. در فیسبوک ها، در سوشل میدیا اینها رو رسوا بکنیم. بعد شناساییشون بکنیم، خونه هاشون کجاست و افراد، جوانها، تیم‌های انقلابی تشکیل بدید، برید خونه هاشون رو بزنید. شب و روز نگذارید که اینا راحت باشن. شیشه‌های خونه‌اش همون طوری که مردم رو زجر میدن و خانواده ها رو خواب و آرامش رو ازشون گرفتن، خواب و آرامش رو ازشون اینها بگیرید، از خانواده هاشون بگیرید، باشون خرید و فروش نکنید، باشون رفت و آمد نکنید، مردن به جنازهشون نرید، وقتی مریض شدن عیادتشون نکنید. اون پزشکی که اینا رو درمان میکنه جنایتکار است، اون کسی که به اینا نون میفروشه جنایتکار است، اون کسی که به اینا کوچکترین خدمتی میکنه جنایتکار. اینها زالو هستن، اینها میکروبن. میکروب باید درمان بشه، باید حذف بشه از جامعه، نه اینی که ما بیایم میکروب رو، زالو رو به رسیدگی کنیم. پس روی اینها فشار بیارید تا درک بکنن که چقدر حقیرن. بدبختای بیچاره، وقتی شما میمیرید، وقتی شما مریض میشید، وقتی یه بلایی سرتون میاد، این رئیس و رؤسا که نمیان عیادت شما جزئی از این ملت بدبخت هستید. اومدید به ملتتون، به ملتی که به شما حیثیت داده، به شما احترام داده، در میان شما اونها زندگی میکنید، به اینها خیانت میکنید. چه خیانتی بزرگتر از این؟ پس اینها رو زیر فشار قرار بدیم. اگر معلم است، اگر پلیس است، اگر مسئول است، اصلا نصیحتش کنیم. درست شد نصیحت رو گرفت، درست شد بنده خدا شد، قدمش رو چشم. درست نشد فشار میاریم تا خفه بشه و آدم بشه. برخیا به اصطلاح مثل خر هستن و فرمان نبرد مگر با چوبه. این کسایی که مثل خر فقط فرمان با چوب میبرند و با چوب فقط راه رو پیدا میکنند، اینها نیاز هست که با چوب باید اینها رو آدمیشون کنیم، نصیحتشون کنیم. عزیزان، اینها رو نصیحت کنیم که هیزم جهنم نشن و به اصطلاح در راه تغییر منکر دستامون رو کار بگیریم، قدرتمون رو کار بگیریم، زبانمون رو کار بگیریم، عقل و منطقمون رو کار بگیریم تا بتونیم آینده رو بسازیم و آزادی و حیثیت جامعه رو حفظ بکنیم. الله یار